وقتتون خوش. شناختی که بشر از جهان و محیط اطرافش و خودش که قسمتی از این جهان هست داره، اون چی که منو من میکنه و شما رو شما میکنه، اون چی که دیدگاه من، فلسفه و نگرش من به جهان رو شکل میده و مال شما رو شکل میده، همه اینها به کمک 5 حس بینایی و شنوایی و نمیدونم چشایی و اینا شکل میگیره، تجربه میشه. ابزاری که بدن ما داره که بتونه استفاده میکنه که با محیط اینتراکشن داشته باشه و این دانسته ها شکل بگیره، کمک این چیه؟ این 5 تا حسه. به کمک این 5 تا حس است که ما تونستیم ابزاری رو تولید بکنیم که بشه فیزیک نیوتنی، که بتونیم این جهان اطرافمون رو توصیف بکنیم و استفاده کنیم در شکل دادن زندگیمون، بهتر زندگی کردنمون. فیزیک نیوتنی اتفاقات، ساختارهایی رو توصیف میکنه که من شما میتونیم به کمک این 5 حس درک بکنیم. ولی جهان ما این نیست. جهان ما خیلی وسیع‌تر از اون چیزیه که من شما تجربه میکنیم. مثلا در بعد خیلی کوچکتر از اندازه خودمون بگیم مایکرو یونیورس اصطلاحاً، یا دنیای کوانتومی مثلا مثال بزنم، برای اینکه ما اونو مطالعه بکنیم فیزیک نیوتنی غیر ممکنه. بنابراین 5 حسی که ما داریم غیر ممکنه که بتونه ساختارها و پدیده‌ها و رفتارهای دنیا، موجودات کوانتومی رو که نهایتاً من شما ازش ساخته شدیم رو توصیف بکنه. و باز همین فیزیک کوانتومی که باز ناشی از همین 5 حس ما هست، نمیتونه دنیای بزرگ و ماکرو یونیورس، این ور طیفو، دنیایی که انرژی ها خیلی زیاده، دنیایی که ابعاد بزرگه، دنیایی که سرعت ها خیلی بالاست، اینو توصیف بکنه. برای اینکه ما بتونیم این 2 تا اقلیم، ماکرو یونیورس و مایکرو یونیورس، در مقایسه با سایز خودمون رو درک بکنیم، توصیف بکنیم، این 5 حس ما کافی نیست. در حقیقت اگه من این طیف رو 100 بگم از دنیای ماکرو یونیورس تا ماکرو یونیورس بزرگ در محدوده، ما اون وسط ها، یه جای وسط ها، نه اون کنارها، یه جایی ها این وسط ها، یه جایی هستیم که فقط احتمالا 4-5 تا از این سطح رو میتونیم به کمک 5 حسمون توصیف بکنیم. ولی خب خوشبختانه میدونیم که الان ما این 2 تا یونیورس، این 2 تا طیف رو هم میتونیم توصیف بکنیم امروزه، از 100 سال به این طرف. به کمک چی؟ جلسه قبل باهاش آشنا شدیم. این حس رو اسمش رو گذاشتیم حس 6، حسی که زایده متمتیکال ایمیجینیشن مغز ما هست، تصورات و تجسمات و استدلال ها و منطقی که به کار میبریم و برمیگرده به مغز بشر، به توانایی که مغز بشر داره. این متمتیکال ایمیجینیشن به ما این امکان میده که اقلیم هایی رو توصیف بکنیم که جهان رو واقعی تر به من شما نشون میده، طبیعت رو دقیق تر توصیف میکنه. بنابراین امکان به من شما میده که من شما نگرش دقیق تری، فلسفه دقیق تر و جهان بینی دقیق تری نسبت به جهان خودمون داشته باشیم. بنابراین به من شما این امکان میده که زندگی بهتری داشته باشیم و از زندگیمون بهتر استفاده بکنیم، نگرانی های کمتری داشته باشیم، نسل های بعدی رو کاملتر از خودمون بکنیم، تلاش بکنیم، کره زمین رو تلاش بکنیم که در نهایت سالم نگرش داریم. این برمیگرده به حس 6. جلسه قبل این حس 6 رو معرفی کردیم و گفتیم که موجودات حاصل از این حس 6 گاهن صدها سال طول میکشه که از روزی که شکل بگیره و روز اول هم شاید مورد تمسخر هم قرار میگیره، صدها سال بعد متوجه میشیم که این همون چیزیه که ما میتونیم ازش استفاده کنیم برای توصیف فلان پدیده. گاهن هم نه، زمان زیادی نمیبره. امروز من میخوام این صحبت‌ها رو ادامه بدم، در ادامه صحبت‌های جلسه قبل که اعداد ریل رو به عنوان پایه‌ای ترین متمتیکال ایمیجینیشن بشر توصیف کردیم، یا
احتیاج به توصیف نیست، آشناییم. بعد اومدیم اعداد کامپلکس رو آشنا شدیم، کواترنی ها رو امروز هم میخورده وسیع ترش بکنم اینا رو و جنبندی بکنم، در یه قالب قرار بدم همه اینا رو من میخوام در یه قالب قرار بدم و به کمک این از متمتیکال ایمیجینیشنمون استفاده بکنیم، یک موجود جدیدی رو شکل بدیم که این موجود جدید رو اسمشو خواهیم گفت تئوری گروه. اگر بقیه متمتیکال ایمیجینیشن، محصولات متمتیکال ایمیجینیشنی که تا امروز صحبت کردیم اینقدر توانایی به من شما داده که میتونیم حالا چنین طیف گسترده‌ای از جهان و اتفاقاتش رو توصیف بکنیم که قابل لمس و درک و تجربه توسط 5 حس ما نیست، باید این گروپ تئوری هم به ما این توانایی رو بده که اقلیم و ساختارها و پدیده‌هایی رو توصیف بکنیم که این 5 حس ما امکانش رو ندارن و حتی اون حسای دیگه‌ای هم که اون چیزای دیگه‌ای هم که با هم مطالعه کردیم، مثل فرضاً به تنهایی اعداد کامپلکس، به تنهایی اعداد مثلا کواترنیون ها، یا مثلا در بعد بزرگتر فرضاً تنسور کلکولس که ما یا هندسه دیفرانسیلی توانایی به خودی خود تواناییشو نداره. ما میخوایم در حقیقت یه ابزار ریاضی رو معرفی بکنیم که زایده متمتیکال ایمیجینیشن ما هست که همه اینا رو در بر میگیره و به خاطر همین هم هست که گفتم معمولا تئوری گروه میگن چی، مثل رنگ هست برای یک نقاش، چقدر برای ریاضیدان از همه چیز مهمتره، برای یه فیزیسیست از همه چیز مهمتره، یه ویژگی‌های خاصی داره. خب بخوام پس در این راستا با هم صحبت‌های امروز رو ادامه بدیم. یه یادآوری بکنم جلسه قبل که ما اومدیم اول اعداد ریل رو معرفی کردیم، اولین محصول این من اینا رو مثلا با ABC نشون بدم که همه اینا تعلق داره به اقلیم ریل و اقلیم ریل رو ما در امتداد یه محور، یه موجود یه بعدی تعریف میکنیم، مثلا این صفر باشه این طرف مثبت اون طرف منفی، مثلا اعداد A میتونه اینجا باشه، B اینجا باشه و همینطور. خب هر موجود ناشی از شکل گرفته از متمتیکال ایمیجینیشن ما به یه جایی به در حداقل یه جایی به درد میخوره برای توصیف جهانمون. من اجازه بدید از شما بخوام که از این ما استفاده کنیم برای توصیف انرژی. چون انرژی من هیچ چیز لازم نیست من همین که بگم چند واحد انرژی داره، مثلا 5 تا انرژی، 15.5 واحد انرژی مثلا، یا منهای 2.5 واحد، اونجایی که مثلا انرژی از دست دادم. میتونم این انرژی رو با هم جمع بکنم، میتونم ضرب بکنم، تقسیم بکنم تا اینجایی که به صفر تقسیم نکنم، هیچ مشکلی من ندارم. پس بهترین کاربرد اعداد ریل توصیف انرژی است و با توجه به اینکه من شما در نهایت از انرژی ساخته شدیم، هیچ چیزی نیست منهای انرژی که فقط بعدی در ابعاد فضایی پیدا کرده و در یه محدوده زمانی همچین موجودیت داره، میاد و بعدش هم میره و نهایتا انرژی هست. هر آن چیز دیگه هم که هست انرژی هست. پس خیلی مهمه اینو بدونیم. کسایی که کلاس‌های قبلی ما تو آکادمی بودن میدونن منظور من چیه، ولی شما که تازه درش آوردید شما یواشاش آشنا خودش. من اصرار دارم که اعداد ریل استفاده کنیم برای توصیف انرژی مبنای همه ما. بعد اومدیم اعداد کامپلکس رو تعریف کردیم که اسمش رو Z گذاشتیم و دیدیم که اینو ما میتونیم به صورت از جمع از 2 تا از عددهای ریل ما درش نقش بازی میکنم به علاوه یه عدد جدیدی که گفتیم عدد موهومیه و این عدد موهومی ما یه ویژگی داره که به توان 2 مساوی چی؟ منهای 1 هست و چون این دیگه در امتداد این محور آنیست باید یه محور دیگه‌ای براش تعریف بکنیم که گفتیم این محور موهومیه، ایمیجینریه، این ریل سر جای خودش باقی میمونه، این آیی هم که داریم میشه این که طول اینو ما 1 فرض میکنیم. ما میگیم یه چیزی تعریف
بکنیم اونم تصویر این آی هست حول این محور ریه که میشه اینی که اینجا هست. حالا واسه این کج کولی شد نخورده میشه اینجا، این میشه منهای آی. درسته؟ پس منهای آی تصویر آی هست در امتداد ریفلکشنش، در امتداد محور ریه. اسم میذاریم بهش بگیم کامپلکس کانجوگیت آی و اونو آی ستاره نشون میدیم. پس آی ستاره کامپلکس کانجوگیت آی هست و مساوی چیه؟ منهای این زدی هم که اینجا هست. حالا دیگه شد موجود دو بعدی. مثلا فرض کنید که اینجا باشه، حالا بگم زد من چی بگم اینجا باشه، حالا آی من اون موقع میشه تصویرش اینجا. حالا این طولم از اینجا تا اینجا میشه بدیه، درسته؟ منتها در امتداد آی. زدی هم که من اینجا دارم، بذار پاک کنم شروع کنمش اینجا، من میتونم این زدم کامپلکس کانجوگیت چی تعریف کنم. اگه این آی عدده توی این صفحه، زدم خب طبعا عدد لازم به خاطر همین زد است که ما اینو تعریف کردیم. کامپلکس کانجوگیت آی بشه این، کامپلکس کانجوگیت زد میشه چی؟ تصویرش اینجا میشه. اینو با چی نشون خواهیم داد؟ با زد ستاره نشون خواهیم داد. دقت بکنید که تا اونجایی که به قسمت ریلش مربوط میشه آ، یعنی اگه اینو من نوشتم آ به علاوه به آی، این زد ستاره من که اینجا هست آش که تغییر نکرده ولی به آیش مثبت شده منفی، پس میشه آ منهای به آی. پس ما میایم یه دونه زد کامپلکس کانجوگیت تعریف میکنیم اینجا مساوی هست با آ منهای به آی. درسته؟ این مهمه. چرا؟ چون به درد این بخوره که فرضاً من اگه میخوام این طول رو محاسبه بکنم، فاصله این نقطه تا این نقطه رو محاسبه بکنم که فقط این طول بگم مثلا چند سانتی متر چند متره، این اگه آ باشه این ب باشه میشه آ2 به علاوه ب2 دیگه. درسته؟ مثلث بارگزاری است. این میشه چی؟ رادیکال آ2 به علاوه، پس مربع این طول میشه چی؟ آ2 به علاوه ب2. حالا اگه من بیام زد رو به زد ستاره ضرب کنم، میخوام بگم که دیگه کاربرد بسیار مهمه این کامپلکس کانجوگیت ضرب کنم که بشه آ به علاوه ب آی در آ منهای ب آی، این میشه چی؟ آ2 به علاوه ب2. خیلی واضحه. ضرب بکنیم میشه آ2 به علاوه ب2. پس آ2 به علاوه ب2 رو من میتونم بنویسم این طول چیه؟ آر مثلا میتونم بنویسم برابر با چیه؟ آر2 هست. یا بهتر میتونم بنویسم به جای آر2 میتونم به جای بنویسم این یعنی طول زد به توان 2. از این ما استفاده خواهیم کردن ادامه صحبت ها. یه نکته ای هم که یادآوری بکنم اینم اینه که من هر عدد کامپلکسی رو به جای اینکه در محورهای مختصات بنویسم به این صورت آ به علاوه به آی، یا به قول همیلتون بنویسم فقط یه زوج عدد آ به و اینو بنویسم یه زوج عدد آ منهای به، میتونم در محورهای در مختصات قطبی بنویسم و بنویسم ز مساوی هست با آ به علاوه به آی. و اگه دقت بکنید آ اینه به اینه، درسته؟ اگه من آ رو مساوی 1 فرض کنم میشه یه دایره‌ای بزنم مثلا به شماره 1 فرض کنم. اگه آ رو من به صورت 1 فرض کنم طولش 1 بدم، به جای آ میتونم بنویسم کوسینوس تتا، به جای ب میتونم بنویسم سینوس تتا و آی همینجاست. اگه طولش نه 1 نیست زیاد هست آر برابرش هست میتونم بنویسم آر تا از این. درسته؟ و نهایتا من اینو می‌نویسم آر و این تعریف رو دیگه از اویلر داریم، میتونیم بنویسیم ای به قوه آی تتا. یعنی من هر عدد کامپلکس خودمو میتونم هم به این شکل بنویسم، هم به این شکل بنویسم، هم به این شکل بنویسم. از هر سه تاش میتونم هر جایی که هر کدومش که به نفع من هست استفاده کنم. حالا یه چیز سریع اینجا بگم، اگه من یکی داشته باشم Z1 بشه این تتا 1 R1 Z1، یکی دیگه هم داشته باشم که Z2 باشه بشه R2 ای به قوه آی تتا 2. اگه دقت بکنید R1 ضرب در R2 رو ببخشید Z1 ضرب در Z2 رو Z1 ضرب در Z2 رو میتونم بنویسم چیه؟ R1 ای به قوه آی تتا 1 R2 ای به قوه آی تتا 2. اگه دقت بکنید میشه R1 R2 ای به قوه آی تتا 1 به علاوه تتا 2.
آر یک ضرب در آر دو میشه یه عددی، مثلا آر سه. این به قوه تتا یک برابر تتا دو هم میشه یه تتای جدیدی، تتا سه. و اگه دقت بکنیم این خود این هم میشه یه عدد کامپلکسی که طولش آر سه هست، زاویه‌اش تتا سه هست، میتونیم برسیم زد سه. یعنی دو تا زد رو که به هم ضرب کردم نتیجهش یه زد شد. این مهمه. همینجوری که دو تا آر رو ب رو به هم ضرب بکنم توی اقلیم آر میشه یه عدد جدیدی مثل سه که این هم باز چیه؟ از این جنسه. درسته؟ این هم داشته باشیم. الان من برم ادامه صحبت ها. اینا رو میدونید حداقل ما که کلاس من بودن 100% میدونن تکراری این صحبت ها. ولی بعد اومدیم یه عدد دیگه تعریف کردیم که این که از دو تا از این موجودات استفاده میکنه، این یکی که اسمشو اولین بار همیلتون تعریف میکنه از 4 تاش استفاده میکنه. آ به علاوه بی آی به علاوه سی جی به علاوه دی کی که اینجا دوباره آی دو مساوی است با جی دو مساوی است با کی دو مساوی است با آی جی کی مساوی منهای یک. یعنی همینجوری که آی موجود موهومی هست، جی هم هست، کی هم هست و اینا سه تا به هم دیگه همونن. پس این سه تا در فضای سه‌بعدی موهومی میتونه چی تعریف میشه؟ آی در محور، در یک محور جی و کی. خیلی مهمه که من همینجا در صحبتامون تاکید بکنم که وقتی ما در فضای کارتزین میومدیم یه بردار و رو تعریف میکردیم، میگفتیم آ ضرب در آی به علاوه بی جی به علاوه مثلا سی کی، این بردارهای یونیت بردارها رو تعریف میکردیم در جهت x و y و z. یادون باشه اینجا آی دو مساوی چیه؟ یک. جی دو هم یکه، کی دو هم یکه، با اینکه اینجا منهای. پس این نیست قاطی نکنیم باشه. اسمش یکه ولی یکی نیست. این در برد موهومی تعریف میکنه. خیلی خوب. این هم یه عدد دیگه بود که کواترنیون و جلسه قبل یه اشاره هایی راجع بهش کردم. حالا من میخوام مجموعی اینا رو در کنار همدیگه بذارم و ادامه بدم. از کواترنیون ببینیم که متمتیکال ایمیجینیشن دیگه چه چیزایی رو برای من و شما هدیه میده و اونا رو جمع‌بندی کنیم در یه قالب. خب بذار همون اینجا ما داشته باشیم. خب اگه دقت بکنید من یه ویژگی که در مخصوص این عددا دارم دنیای حالا انرژی یا اقلیم آر اینه که من میتونم آر رو کامپلکس کانجوگیتش رو بگیرم و ببینیم که کامپلکس کانجوگیتش میشه خودش. درسته؟ چرا؟ چون آیی که من داشتم اینجا صفر، مثلا فرض کنید اینجا آ باشه، تعریف کامپلکس کانجوگیت چی بود؟ تصویر آ حول محور ریه میفته رو خودش دیگه. پس کامپلکس کانجوگیتش میشه خودش. درست؟ به نظر یه چیز مسخره‌ایه. چرا اصلا راجع بهش صحبت می‌کنیم؟ چون اصلا کامپلکس کانجوگیت وقتی ما میگیم یعنی یه بعد موهومی هم داره. ولی خب ایراد نداره. درست مثل اینه که بگیم هر چیز رو به یک ضرب کنیم میشه خودش. یه ویژگی دیگه هم این عدد دارن، این دنیا داره. اونم اینه که اگه من آ رو به ضرب کنم میشه چی؟ میشه یه عدد جدیدی مثل 3. حالا این مهم نیست خیلی فعلا، ولی میخوام بگم که هیچ فرق نمیکنه که برو به آ ضرب کنم. اینا با هم دیگه تفاوتی نداره که 5 رو ضرب در منهای 1 کنیم چه منهای 1 کنیم و ضرب در 5 تأثیری نداره. یه حالت دیگه هم من دارم اینجا، اونم اگه 3 تا از اینا رو، اینجا 2 تا بود، اول خود یه دونه هست، بعد 2 تا، بعد درم 3 تا. اگه من بیام 2 تا از اینا رو به هم ضرب کنم نتیجهش هر چی شد بعد به 3 ضرب کنم، یا بیام ب رو به 3 ضرب کنم اول و نتیجه هر چی شد بعدم به آ ضرب کنم، این همیشه با هم دیگه چیه؟ مساوی. اینا هم با هم دیگه فرق نمی‌کنن. آ ب 3 چه اینا رو با هم کنار هم بذارم چه اینا، این پرانتز یعنی اولویت ضرب با اون داخل پرانتز. مثلا چه شما 2 رو ضرب در 3 بکنید، ضرب در منهای 1 بکنید، یا 3 رو ضرب در منهای 1 بکنید، ضرب رو بکنید، با هم تفاوتی نمی‌کنه. درست؟ تا اینجا
تفاوت نمی کنند و من میخوام یه جور دیگه تعریف کنم. و چرا؟ چون میخوام برم سراغ تئوری گروه، میخوام یه جور دیگه تعریف کنم که برای شما احتمالاً تازگی خواهد داشت تا اونجایی که به این گوشت مربوط میشه. اونم اینه شما بیایید یه دونه مثلث رو در نظر بگیرید، مثلث که هر سه تا ضلعش با هم مساوی باشه. خب من به شما میگم که چشمتون رو ببندید و وقتی چشمتون رو میبندید من این مثلث رو به اندازه 120 درجه میچرخونم. بعد میگم چشمتون رو باز کنید. از نظر شما هیچ چیزی تغییر نخواهد کرد. خب این مثلث از نظر شما همون مثلث به همون شکلی که بود، میگیم این وریانت. اینجا من دارم یواش یواش چی از یکی از اون حس برعکس بقیه محصولات متمتیکال ایمیجینیشن که از کاملا ذهن شروع کردیم اومدیم، اینجا میخوام از حس بینایی شروع بکنم، برعکس برم توی متمتیکال ایمیجینیشن خودمون. این حس بینایی من و شما ببینم یک اگر من اینو 120 درجه بچرخونم این وریانت باقی میمونه. ها اگه 240 درجه بچرخونم پس یه دفعه اینه که من اینو 120 درجه بچرخونم، یه دفعه اینه که من 240 درجه بچرخونم، درسته؟ یه دفعه اینه که 360 درجه بچرخونم. اگه 360 درجه بچرخونم چی برمیگرده به اون حالتی که دقیقاً هست، انگار اصلا نچرخوندم. درست؟ میتونم یه کار دیگه اجازه بدید من بگم مثلا 360 درجه رو بنویسم رو صفر، یعنی وقتی که اصلا هیچ کاری روش نکردیم، اینو بنویسم رو 2، اینم بنویسم رو 1. ها رو 1 رو 2 رو 1 یعنی 120 درجه بچرخونم، اسم میذاریم 240 درجه، یا دست نمیزنم یا چی 360 درجه بچرخونم. اپریشن هایی که انجام میدیم و با رو 0 و رو 1 و رو 2 نشون میدیم. بعد من بتونم اینو یه کار دیگه بکنم، حول این محور فلیپش بکنم، یعنی اینو بذارم ثابت بمونه، اینو بیارم اینجا، اونم برگرده به اون طرف. خب بازم این وریانت باقی میمونه. شما چشمتون رو ببندید و باز کنید بعد متوجه نمیشید. اسم اینو من میذارم نیو 1. درسته؟ نیو 1 یعنی حول اینجا من چرخوندم، یا بتونم حول این محور بچرخونم. درسته؟ باز شما متوجه نمیشید، بازم این وریانت میشه مثلث من. ها اینو میگیم نیو 2. و یا میتونم حول این بچرخونم، اینو بهش میگیم چی؟ نیو 3. پس من با 6 تا اپریشن متفاوت که 3 تای اینا چرخشی هست، 3 تای اینا فلیپ کردنه، گردوندنه، سیستم من این وریانت باقی میمونه، جسم من این وریانت باقی میمونه، چشم من به من میگه که این وریانت باقی میمونه. میتونم یه اصطلاح دیگه به کار ببرم به جای این وریانت بودن. میتونم بگم که این مثلث من این محور تقارن میشه، این محور تقارنشه، این محور تقارن. محور تقارن یعنی چی؟ یعنی هر آنچه که این ور هست اون ور هست، یا بهتر بگم هر آنچه که اگه من رو بچرخونم اینجا جاشون جا به جا بشه هیچ تغییری نمیکنه. پس به جای این وریانت من میتونم بگم معادل این وریانت یه اصطلاحی به کار ببرم، بگم سیمتری. و این دو تا همیشه با هم خواهند بود. این وریانت هر تقارنی یک ویژگی، وقتی میگیم که تقارن خاصی یعنی یک ویژگی خاصی هست که تغییر نمیکنه در اثر یک اپریشن، یک عملیات. تقارن حول این محور معنیش اینه که در اثر فلیپ کردن حول این محور سیستم من این وریانت باقی میمونه. تقارن رو 2 یعنی اگر اینو من 240 درجه بچرخونم در اثر عملیات اپریشنی به اسم روتیشن تغییر نمیکنه. مجموعه رو 0 رو 1 رو 2 میو 1 میو 2 و میو 3 این 6 تاست در مورد این جسم خاص. این مجموعه رو میگیم که مجموعه
عملیاتی که در سیمتری باقی میمونن به اینا میگیم سیمتریک. اینا یه گروهی از عملیات، گروپ بهش میگیم سیمتریک گروپ. این گروپی که اینجا به کار بردم با اون تئوری گروهی که خواهم گفت به هم مربوطن، ولی اجازه بدید فعلا اینجا فقط به عنوان لغت ازش استفاده کنیم. به عنوان ریاضی، تعریف ریاضی هنوز من خیلی زوده، باید یه کارایی، یه چیزایی با هم آشنا بشیم. این کلمه و مفهوم گروپ در ریاضی رو ریاضیوار تعریف کنم. فقط یه اسم من گذاشتم ولی بی ربط نیست. همین سیمتری گروپ بشیم. من میتونم اینو 240 درجه بچرخونم، بعد اینو فلیپش کنم حول این میبر، بازم شما متوجه نخواهید شد. درسته؟ بله، یکی از این حالت دوباره خواهد شد. یعنی میتونم اول اینو بکنم، بعد اینو بکنم، خواهید دید که نتیجهش خواهد شد یکی از این 6 تاییه. این خیلی مهمه. یعنی هر فرایندی که من، هر عملیاتی که روی انجام بدم که مربوط به اینا باشه، ترکیب از اینا رو انجام بدم، در نهایت یکی از اینا تولید خواهد شد. خیلی شبیه اون چیزه. وقتی شما مثلا در فضای دو بعدی یه دونه بردار دارید، بردار مه، اینو شما بخواید در قالب ریاضی توصیف بکنید، صفحه شما دو بعدیه، میگید که من یه کوردینیتی انتخاب میکنم، هر کوردینیتی دوست دارم، مثلا این کوردینیت یه بیسیس وکتور اینجا انتخاب میکنم، یه بیسیس وکتور اینجا، چون دو بعدی دو تا در این امتداد. بعد اینو میگم چند تا از E1 هست، چند تا از مثلا A تا E1 هست، به علاوه B E2 هست. هر بردار دیگه هم که توی این صفحه باشه من میتونم بر اساس E1 و E2 توصیف بکنم. E1 E2 رو میگیم چی؟ بیسیس وکتورهای این صفحه من. اینجا چیه؟ این خیلی شبیه اون بیسیس وکتور نیستن. اینجا بیس های من هستن برای مطالعه چی؟ تقارن. درسته؟ برای مطالعه هر تقارنی رو اینجا من میتونم بر اساس مال این، بر اساس این 6 تا تعریف کنم. خیلی پس مفهوم تقارن رو فکر کنم که تونسته باشم جا بندازم. قطعا قبلا هم می‌دونستم. ولی تقارن همیشه اینجوری نیست. گاهن یه خورده ملموس‌تر از اینه. و من هرچی ملموس‌تر باشه بیشتر خوشم میاد. شما من اینجور خواهید شد. چرا؟ چون چیزای ملموس چیزاییه که من شما با این 5 حسمون ممکنه نبینیم، درک نکنیم، ولی در جهان ما وجود داره. مثلا حالا یه خورده ساده ترش بگم، منظور اونقدر وارد دنیای چیز نشیم، موهومی نشیم. فرض کنید که الان تو همین کلاسی که هست 3 تا نورافکن این بالاست، یک کم از اون طرف. حالا این 3 تا رو بگیم، این 3 تایی که اینجا هست این همه هیچ فرقی نمیکنه. حالا اگه من به شما بگم چشمتون رو ببندید، مثلا اینو بگم شماره 1، اینو 2، اینو 3، به شما بگم چشمتون رو، وقتی که چشمتون رو بسته هست 1 رو دست نزنم، 2 و 3 رو جا به جا بکنیم. وقتی چشمتون رو باز میکنید شما متوجه نخواهید شد. درسته؟ این وریانت دیگه. میگم این سیستم من برای جابجایی این جابجایی رو گاهن بهش میگیم، اصطلاحشو فوری یاد بگیریم چون مهم، بهش میگیم پرمیوتیشن. در اثر پرمیوتیشن یا جابجایی 2 تا از اینا سیستم من اینوریانت باقی مون. و چون اینوریانت رو ما به سیمتری ارتباط دادیم، میگیم سیستم من تقارنش در اثر جابجایی 2 تا از اینا تغییر نکرد، پس میگه تقارن داره. درسته؟ یا درست‌تر تعریف کنم، جمله درستی به کار نبردم، پوزش کنم. میگم سیستم من به ازای جابجایی 2 تا از اینا متقارن، سیمتریک. یا میتونم اینو با این جابجا کنم، میتونم اینو نگه دارم اونو با این جابجا کنم، میتونم اصلا اینو ببرم اونجا، اونو ببرم اونجا، اونو بیارم اینجا. درسته؟ همه اینها این وریانته. وقتی شما چشمتون رو باز می‌کنید، بنابراین همه اینها سیمتریک گروپ منو تشکیل میدن. درسته؟ چون هر کدوم از اینا به یه سیمتری تعلق داره دیگه. و حالا ببینید این سیمتری که من صحبت میکنم با این سیمتری که اینجا هست یه جوری با هم فرق میکنن. حالا به همین خود اوضاع رو
جالب ترش بکنم. شما دارید x2 x هر چی به علاوه y2 به علاوه z2 مثلا مساوی 5. خب x2 y2 z2 مساوی 5. شما اینجا میتونید به جای xy بذارید و به جای y x این دوتا رو جابجا بکنید. این معادله شما هر چی رو که توصیف میکنه تغییر نخواهد کرد. به جای z شما بذارید x، به جای x بذارید z، تغییر نمیکنه. معادله شما تغییر نمیکنه. فرض کنید این قانونیه که یه سیستمی رو توصیف میکنه. حالا در این مورد هندسه یه سیستم رو توصیف میکنه. در اثر جابجایی پرمیوتیشن x و y با هم دیگه که اینوریانته، پس یه تقارن داره. y و z میتونم x رو بکنم y بکنم z بکنم x. خب مثل همون لامپا، ولی اون لامپا یه چیز ملموسی. الان دیگه چیز ملموسی نیست میشه. این تقارن دیگه چی؟ این هم برای خودش الان یه گروه تقارن داره که باهاش آشنا خواهیم شد. ولی اینجا چی؟ اینجا یه نوع دیگه تقارن. این تقارن خیلی ابسترکته. این تقارن ابسترکت نیست، چون میبینید ابسترکت یعنی چیزی که ما نمیتونیم توسط اون 5 حسمون چی بگیریم، تجربه کنیم. وقتی میگیم ابسترکت یعنی همین، یعنی چیزی که خارج از اون 5 تا حس هست. با این بحثی که راجع به تقارن کردیم و اینوریانت بودن، حالا بیاییم همینجور. این یه ویژگیه، این یه ویژگی دیگه این دنیا هست، این یه ویژگی سوم این دنیا هست. در این دنیا شما هر موجودی رو کامپلکس کانجوگیت شو بگیرید اینوریانته. درسته؟ اینوریانت. پس چی؟ یه تقارن اینجا هست. هر دو تا موجود رو به هم دیگه ضرب بکنید، مهم نیست اول کدومشو به کدوم ضرب بکنید، یه تقارنی هست، یه اینوریانته. آ رو به ضرب کنید یا ب رو به آ ضرب کنید، نتیجه اینوریانته. پس یه تقارن دیگه اینجاست. اینجا چی؟ اینجا بین سه تا این چیزی که هست، معادله‌ای که هست، باز یه تقارن خاصی رو تعریف میکنه که اگر این دوتا رو به هم ضرب کنید بعد به این یا این دوتا رو به هم ضرب کنید اینوریانت، یه تقارن دیگه است. یه سیستم من سه تا تقارن داره. البته خود بیشتره الان خواهم گفت، ولی فعلا بذار یکی یکی بریم ببینیم که چیه. ولی وقتی ما میریم روی زد، تعلق داره به اقلیم کامپلکس نمبرها، اون ما می‌بینیم که زد کامپلکس کانجوگیت مخالف زد هست. چرا؟ چون دیدیم زد من هست آ به علاوه به آی، ولی زد ستاره من هست چی؟ آ منهای به آی. این دوتا هیچ وقت با هم مساوی نیستن، تنها به یه شرط که به صفر باشه. اگه به صفر باشه زد من میشه همینی که اینجاست، عدد دیگه. چه اتفاقی افتاد؟ اتفاقی که افتاد اینه که در این دنیا این تقارن شکست، این تقارن از بین رفت. به اسم میگیم سیمتری بریکینگ و این فوق‌العاده مهمه این اصطلاح، سیمتری بریکینگ. موجودات وقتی شکل میگیرن، موجودات کامپلکس شکل میگیرن، همیشه تقارن ها میشکنه. حالا نگاه بکنید، این فقط انرژی بود، یک موجود یک بعدی. اگه بخواد یه بعد دیگه بهش اضافه بشه که بشه موجود دو بعدی، حتما باید یک تقارنی بشکنه و این تقارن شکست. اگه این تقارن نشکنه این موجود دو بعدی نمیشد. چرا؟ اگه نمیشکست آ مساوی آ ستاره دیگه به آی نداره که مساوی منهای آی بشه. پس این تقارن باید بشکنه. حالا تو هم خیلی جالبه، من شما چیه؟ یه الکترون چی هست؟ انرژی هست، ولی بعد پیدا کرده در فضا زمان. حالا بنابراین اگه من بخوام الکترون رو توصیف بکنم، غیر ممکنه بتونم با این توصیف بکنم. حتما باید چی؟ حداقل این باشه. حالا ممکنه این باشه، ممکنه بعدش باشه، نمیدونم، ولی یه تقارن باید بشکنه. هر آن چیزی که جرم داره، اینا دیگه همه‌تون میدونید. اونایی که تو کلاس آکادمی بوده که دیگه حتما میدونید.
تمام اون موجوداتی که جرم دارن از هیگز فیلد تولید میشن. هیگز فیلد بوزانیه که چیه؟ صفره. اگه من الکترون جرم داره به خاطر اینکه هیگز فیلد میشکنه، سیمتری بریک. تا معلومه میگن لحظه ای که الکترون تولید میشه یا پی پروداکشن داریم، الکترون و پوزیترون از انرژی چیز زیرو پوینت انرژی، اسپانتینیوس سیمتری بریکینگ بهش میگیم، به طور ناگهانی سیمتری. الان راحت‌تر میتونید درک کنید که چرا سیمتری بریکینگ داره. به خاطر اینکه چی؟ انرژی بود پیدا میکنه، در یه موجود تبدیل میشه به موجود دو بعدی یا سه بعدی. ما موجوداتی داریم که از انرژی شکل میگیره دو بعدی. خودتون حدس بزنید چیه؟ ولی این کار موجودات اون فقط تعداد خیلی محدوده، ولی موجوداتی داریم که خیلی زیاد، موجودات زیادی داریم که سه بعدیه. حالا سه بعدی هم باشه خواهیم دید چی، ولی به مجرد این که بخواد بعد داشته باشه چی؟ سیمتری باید پیش کنه. این چی؟ آیا Z1 ضرب در Z2 مساوی Z2 ضرب در Z1 هست؟ هست. الان دیدید که به چند رقم نشون دادم. این هست R1 R2 ای به قوه I تتا 1 به علاوه تتا 2. این یکی هست چی؟ R2 R1 ای به قوه I تتا 2 به علاوه تتا 1. خب دوستان آر ها که اعداد ریل به هم دیگه ضرب بشن R1 R2 مساوی R2 R1. تتا هم که با هم جمع بشن اعداد ریل چه 3 به علاوه 4 چه 4 به علاوه 3. درسته؟ پس این دوتا با هم دیگه چیه؟ مساوی. خب این یکی چی؟ برید خودتون برید به دست بیارید Z1 ضرب در Z2 در Z3 مساوی هست با Z1 Z2 در Z3. این هم سر جای خودشون. پس این دوتا تمارن دیگه نمیشه، سر جای خودشون. این وریانت اینا، این وریانت باقی نمیشه. یکی شکست. بعدش چی بود؟ بعدش کواترنیون بود. کواترنیون یادتون هست؟ تعلق داره به اقلیم چی؟ به افتخار همیلتون اینو با X نشون میدن. این اقلیم کواترنیون ها. و کواترنیون ها هم اگه شما یک کواترنیون دارید که یک هر چند مساوی هست با A به علاوه BI به علاوه CJ به علاوه DK، کواترنیون کامپلکس کانجوگیتش میشه چی میشه؟ A منهای BI منهای CJ منهای DK. درسته؟ این دوتا با هم مساوی هم؟ فقط به شرط مساوی میشن که B و C و D صفر باشه. درسته؟ اون موقع چی میشه؟ میشه Q میشه A، Q ستاره میشه همین میشه برمیگرده به ریه. پس اینجا هم که دو تایی بود شکست، حالا شد 4 تایی، 4 بعدی شد موجود من، بازم میشکنه. این بازم میشکنه، یعنی Q ستاره من مخالف با اون Q. این کانجوگیشن، تقارن کانجوگیشن اصطلاحاً بگیم، چند تا اصطلاح هست اینجا یادتون گیره. یکی کانجوگیشن، یه نوع تقارنیه که ما الان داریم. یکیش اینو ما میگیم جابجایی رو بهش میگیم کامیوتیشن. اینو که این دوتا رو با هم و بهش میگیم اسوسییشن. یا گاهی اینو میگن کامیوتیتیویتی، اینو میگن اسوسییتیویتی. تقارن‌های این اصطلاح ها مهمه، خواهید دید که الان جاشون پیدا خواهد. این برای چی؟ Q1 ضرب Q2 آیا مساوی با Q2 ضرب Q1 هست یا نه؟ و اینو جلسه قبل که دیدیم نیست. اگه میخواین هم مطمئن باشید اینو Q1 بذارید، اینو Q2 بذارید، مثلا برسید A1 B1 C1 D1 A2 B2 C2 D2. اگه شما به جای این یه دونه به اصطلاح و بگید، یه بردار در اون فضای موهومی سه بعدی
تعریف کنید، اینم یه بردار دیگه تعریف کنید. و این با اگه اون و باشه میشه منهای و. پس من اینو میتونم بنویسم، نه دوتاش هم مساوی بنویسم. این و باشه، این دبلیو باشه، این دبلیو باشه. درسته؟ این هست A1 به علاوه و، این هست A2 به علاوه دبلیو. یا اون و1 بنویسم، اینم و2 بنویسم. درسته؟ میتونم به این شکل بنویسم. هر کوارتریون رو در کلاس ها با هم دیدیم و میتونم بنویسم یک کمیت اسکالر به علاوه وکتور، منتها وکتور در اون فضای موهومی. حالا اگه این دوتا رو شما با هم ضرب کنید، برید با هم ضرب میکنید، خواهید که این نتیجه رو به دست خواهید آورد که اینو در کلاس من ثابت کردم، در کلاس ریاضیات پدیداری، که Q1 ضرب در Q2 مساوی هست با A1 ضرب در A2 کمیت اسکالر به علاوه A1 و2 A2 و1 منهای و1 ضرب داخلیش با و2 به علاوه و1 ضرب خارجیش هست با و2. اگه یادتون باشه این رابطه رو به دست آوردیم، اونایی که کلاسای ما رو قبلا نبودن تو هر کتابی برن اینو داره. دو تا کوارترین رو به هم ضرب کنیم میشه. حالا به جای و1 و و2 هم اگه شما اینا رو بذارید میشه کامل میشه. خب اگه Q2 Q1 رو بنویسم میشه چی؟ این میشه A2 A1، این میشه A2 V1، این میشه A1 V2، این میشه منهای V2 دات V1 ضرب داخلی، این هم میشه V2 ضرب خارجی ضرب در V1. درست؟ خب این دسته که با هم مساوی هم به خاطر همین چیز. درسته؟ اعداد ریل این A1 V2 A1 V2 A2 V1 A2 V2 بس تا اینجا مساوی هم. V1 V2 ضرب داخلی هم. خب ضرب داخلی هیچ فرق نمیکنه، شما به این بردار اینو به این بردار ضرب داخلی کنید یا اینو به این بکنید، خب هیچ فرق نمیکنه. پس دو تاش هم که منفی، دو تا مساوی، این دو تا چی؟ ما میدونیم که از جبر دبیرستان و1 ضرب در و2 جبر برداری وکتور الجبرا همیشه مساوی با منهای و2 ضرب در و1 از ضرب خارجی. چرا؟ من اگه دو تا بردار داشته باشم، این و1 و2 ضرب در ضرب و2 میشه این برداری که به این صفحه عموده، این ضرب در این میشه این برداری که به اون طرف میره. پس مقدارش مساوی از نظر عددی، ولی جهت بردارا با هم مساوی نیست. بنابراین با وجودی که تا اینجا دو تا با هم مساویان، این و این با هم مساوی نیستن، پس این دو تا چیه؟ با هم دیگه مساوی نیستن. نتیجه خیلی مهم، نتیجه بسیار شاهکار همیلتون اینه. وقتی که کواترنیون ها رو معرفی میکنه، شاهکارش همینه که برای اولین بار در ریاضیات این وارد میشه که دو تا عدد ریاضی داریم، دو تا موجود ریاضی داریم که وقتی به هم ضرب میکنیم ترتیبش خیلی فرق میکنه. کامیوتیشنشون چی؟ کامیوت نمیکنه، کامیوتیشن نداره. یا چی؟ تقارن کامیوتیشن شکست. پس وقتی که ما به اینجا برسیم دو تا تقارن شکسته. دو تا تقارن شکسته. این یکی چی؟ این یک سر جا باشه. اگه برید ضرب کنید خواهید دید که Q1 ضرب در Q2 نتیجهش در Q3 مساوی هست با Q1 در Q2 Q3. این نشکسته. دو تا تقارن شکست ولی این باقی مونده. پس ببینیم که هرچی انگار موجود پیچیده تر میشه، تعداد ابعادش بیشتر میشه، تقارن باید بیشتر بشکنه. رسید به این حالت. و خب یادآوری میکنم اگه بنا بود این تقارن نشکنه، ما ابدا جهانی به اون شکلی که هست نداریم. مثلا دلیل این که جهان شکل میگیره از گاز اولیه که هیدروژن باشه فرایند فیوژن هست که بین چی؟ هیدروژن ها، هسته های هیدروژن با هم دیگه فیوز میشن، جوش میکنن. با وجودی که دوتاشن بارش مثبته، ولی به خاطر اینکه درجه حرارت اولیه جهان زیاد بود، در اون درجه حرارت اینا با هم فیوز میشن. ولی برای اینکه فیوز بشن دو تا بار مثبت هم دیگه رو دفع میکنن. باید کوانتوم تانلینگ اتفاق بیفته. درسته؟ و کوانتوم تانلینگ اگه اتفاق بیفته نمیفته مگر اینکه این دوتا نباشن.
یعنی چی؟ یعنی اگه این x هست observable ما که اپراتور ما که موقعیت ذره رو تعریف میکنه و این اگه مومنتوم منو تعریف بکنه، ما میدونیم که این دوتا جابجا بکنیم، یعنی اینو بنویسیم p بنویسیم x، این دوتا با هم مساوی نیستن. تفاضل اینا همیشه هست چی؟ i h بار. این h باری که اینجا هست که همیشه مقدار ثابت ضریب پلانک. اگه بنا بشه این دوتا با هم این تقارن نشکنه، این باید صفر بشه. اگه این صفر بشه، در بحث در کلاس تئوری کوانتوم دیدیم، یادتون رفته برید نگاه بکنید، اگه بنا بشه این صفر باشه، کوانتوم تانلینگ نمیتونه اتفاق بیفته. بنابراین خورشید ما نمیتونه باشه. خورشیدی که اونجا هست، انرژی که به ما میده به خاطر فیوژن هست. و من شما اگه در کره زمین گرمایی داریم، نوری داریم، هر چی داریم در کره زمین، ناشی از اون خورشید ناشی است. پس ببینید که این تقارن چقدر مهمه. با این 5 حس ما که نمیتونن این تقارن رو تشخیص بدن، شکستنشون نشکستنشون. ولی ببینید که متمتیکال ایمیجینیشنی که کواترنیو رو به ما میده از طریق مغز همیلتون به ما میگه که چنین تقارنی باید بشکنه. حالا بگیم بشکنه به چه درد بخوره؟ ببینید که حدود 100 خورده سال بعد از همیلتون متوجه میشن که آره اگه این بشکنه یعنی این درست هست، بس بقیه چیزا هم درست. و بقیه چیزا اون آزمایش لوشیاری که انجام میدیم، به نظر من همیشه میگم که مهمترین آزمایشی که بشر انجام داده، این پترن روشن و تاریک و روشن و تاریکی که اینجا هست، این واقعیت جهان ما هست. اگر بخوایم اینو توضیح بدیم حتما باید این باشه، این نباشه این چنین چیزی نیست. با توجه به اینکه در جهانی که آزمایشی که میکنیم اینو نشون میده که این درسته. اگه این درسته یعنی چی؟ یعنی تقارن شکسته. خب اینم از این نکته. حالا باز بریم سراغ بعدیش. حالا به شما بگم که عدد بعدی که به وجود معرفی میشه بعد از کواتریون که جلسه قبل راجع بهش صحبت نکردم، عددی به اسم اکتانیون. وقتی که همیلتون کواتریون رو کشف میکنه، یه دوستی داره که خیلی علاقمند ریاضی بوده، ریاضیدان آماتوره، شغلش یه چیزی یاد کنم، یا حسابدار بوده یا وکیل بوده. به اون می‌نویسه که من این عدد رو پیدا کردم. دنبال چی بوده؟ دنبال این بوده که اگه این Z آ به علاوه به آی رو میشه استفاده کرد برای روتیشن در صفحه دو بعدی، در فضای دو بعدی، دنبال این بوده که کواترنیون رو یه چیزی رو تعریف کنه که بتونه در فضای سه بعدی صحبت بکنه. دیگه روتیشن از این میتونم استفاده کنم برای روتیشن در فضای سه بعدی، این برای فضای دو بعدی. وقتی اینو کشف میکنه بعد از مدت‌ها زحمت از این برسه به این، به ایشون می‌نویسه که ایشون اسمش گریوز هست و گریوز خیلی خوشحال میشه، میگه خب همیلتون جان، ویلیام جان، حالا که تو اومدی این آی رو تبدیل کردی به 3 تا و اصطلاحاً میگه که 1 پوند طلا رو تبدیل کردی به 3 پوند طلا، هر کدوم از اینا رو به معدن طلا تشبیه میکنه، چرا ادامه ندیم؟ چرا نماید طلاهای بیشتری رو به دست بیاریم؟ و خودش 1 ماه خورده این وقت صرف میکنه و نهایتا عددی رو معرفی میکنه و به همیلتون می‌نویسه که این به این شکل است. آ به علاوه اینو دیگه من به صورت چیزی می‌نویسم مثلا حالا بنویسم L مساوی 1 تا 7 بنویسیم که آ L E L. این E L همین هستن، مثلا E1 مثل آی E2 J E3 K، مثلا یه جوشی تجسم بکنیم که EI EL هر چی که باشه به توان 2 مساوی منهای 1. اینجا هست آی ضرب در J ضرب در K مساوی منهای 1، ولی اینجا بین 1 تا 7 یک روابط دیگه است که در این کلاس دیگه لازم نیست من واردش بشم، ولی به هر حال این میشه عدد اکتانیون. خودمونم اکتانیون تحصیل، چون این 4 کوارت، این 8 تا میشه چی؟ 8 تا عضو داره.
بهش میگه اکتانیوم. همینطور خیلی اهمیتی به نامه ایشون نمیده، نگاه میکنم این درسته، ولی برای همیلتون اهمیت نداره. چرا؟ چون همیلتون دنبال روتیشن در فضای سه بعدی بوده و این کارو این عدد میکنه. اینکه در فضای مثلا 7 بعدی روتیشن چی باشه، فرض کنیم اسمش روتیشن بذاریم، برای همیلتون بی‌معنی بوده، چون چی فضای 7 بعدی اون موقع بی‌معنی بوده. یه مدتی میگذره، حدود چند سال بعدش یه ریاضیدان خیلی مهم دیگه که انگلیسی هستیم که به اسم کیلی اینا رو کشف میکنه، ولی بدون اینکه خبر داشته باشه که گریوز، چون گریوز پابلیش نمیکنه، کیلی کشف میکنه و این عددها رو گاهن امروز به اسم اعداد کیلی بهش میگن به جای اکتانیوم. بعضی کتابا، بعضی منابع میگن اعداد کیلی که اینو کشف میکنه میفرسته یه ژورنال که چاپ میکنه. این گریوز نامه می‌نویسه که من قبل از آقای کیلی اینا رو کشف کردم. شاهد منم همیلتونه و همیلتونم به سردبیر اون ژورنال نامه می‌نویسه. همیلتون آدم شاید کله گنده ترین آدم تو ریاضیات بود بدون مبالغه، نامه می‌نویسه به سردبیر که آره آقای گریوز قبل از ایشون کشف کرده ولی پابلیش نکرده. اینم مدارک و سند اینو. ولی خب الان هست که هم کیلی هم گریوز نقش داشتن در شکلی. حالا این چی هست؟ نمیده که اگه من بیام حالا نسل بعدی این عددها رو که خیلی مهمه مثل اکتانیوم بگم که میگن تعلق داره به اقلیم او، اینجوری می نویسن. اگه دقت بکنید او ستاره مساوی او نیست. چرا؟ اون هفتای دیگه همش منفی میشن، منفی مثبت، فقط مثلا و این هم شکسته، یعنی او یک ضرب در او دو مساوی با او دو ضرب در او یک است. دو تا تقارن شکسته. این موجود یادتون باشه موجود 8 بعدیه، این موجود 4 بعدیه، 2 بعدیه. هر چی تعداد ابعاد میره باید چی؟ تقارن‌های بیشتری بشه. یه تقارن دیگه هم داره. چی؟ حالا اینم میشه. یعنی من اگه 2 تا به ضرب کنیم به سومی ضرب کنیم، این هیچ وقت مساوی با O1 در O2 O3 نمیشه. یه خود خنده‌دار ما میگیم که 3 تا عدد داریم، حالا 3 تا موجود داریم، ترتیب ضرب کردنشون به هم دیگه با اون سومی که جوره ایوریان دیگه نیست و 3 تا تقارن شکست، هم تقارن کانجوگیشن شکست، هم کامیوتیشن، هم اسوسییشن. جبری که اینو مطالعه میکنه میشه جبری که من شما در دبیرستان خوندیم. این جبر میگه جبر کامپلکس، جبر کواترنیون ها، جبر چی؟ اکتانیون. ولی اومدن یه کار کردن، چون از اینجا به بعد و از کامپلکس نامبر دیگه گذشتیم بهش میگن هایپر کامپلکس نامبر. بعد اینا رو هرچی که میریم پایین تر میشه هایپر کامپلکس نامبر ها، جبر هایپر کامپلکس. بعدش میشه چی؟ به نظر شما